سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با تاثیر معجون‌ها و دمنوش‌های طبیعی برای رفع ناراحتی‌های معده، رفلاکس معده، ترشی و مشکلات گوارشی ویدیو رو براتون تهیه کردیم. اولین مواد عرق نعنا هستش. استفاده از نعنا در هضم غذا بسیار کمک کننده است و به خصوص افرادی که دچار سندرم روده تحریک پذیر هستند میتونن از نعنا به عنوان درمان این بیماری استفاده کنند. در رابطه با برگ نعنا هیچ مشکلی دیده نشد، اما برخی افراد هستند که نسبت به اون حساسیت آلرژی دارند. کسانی که دچار بیماری آسمن، اثرات و حساسیت اونها بیشتر احساس شده. همینطور عرق نعنا به دلیل اینکه عصاره است در اون آنتی اکسیدهای زیادی وجود داره و علاوه بر مقدار کمی آهن گیاهی، فولاد، منگز و ویتامین A در این گیاه وجود داره. همینطور ویتامین A در کاهش بیماری آب مروارید، اسهال و سرطان سینه بسیار کمک کننده است. پیشگیری از خستگی و ناتوانی از دیگر اثرات نعناست و میتواند علائم سرماخوردگی رو هم کاهش بده. دومین مواد آویشن شیرازی است. آویشن شیرازی برای معده. از خواص آویشن میتونیم به ضد درد و ضد آرترید، ضد آلرژی و آلزایمر، ضد میکروب و باکتری، ضد سلولیت، ضد التهاب و سرطان و کاهنده چربی و فشار خون، محرک سیستم ایمنی بدن اشاره کرد. زمانی که به مواد خوراکی غنی از آهن فکر میکنید شاید آویشن اولین گزینه‌ای نباشه که به ذهن خطور کنه، اما اینو بدانید که 2 قاشق چایخوری آویشن خشک که معمولا برای 1 فنجان چای یا دمنوش آویشن استفاده میشه 8% از آهن مورد نیاز روزانه بدن رو تامین میکنه. مواد بعدی گلاب هستش. اگه ناراحتی معده و درد معده دارید، گلاب رو نیم گرم کرده و به آرامی بنوشید. از این طریق میتونید درد معده خودتون رو معالجه کنید. مواد بعدی شاپسند هست. شاپسند مشکلاتی از قبیل نفخ و احساس سنگینی معده رو برطرف میکنه و به بهبود عملکرد کبد کمک شایانی میکنه. این گیاه برای برطرف کردن حالت تهوع و یا استفراغ نیز مفیده. به علاوه عصاره روغنی یا همون افشوره خوراکی شاپسند لیمویی به دفع هلیکوباکتری کمک میکنه، زیرا این باکتری نمیتونه در برابر ترکیبات شاپسند مقاومت بکنه. برای برطرف کردن نفخ معده و ناراحتی معده میتوان روزانه تا 2 فنجان دمنوش شاپسند رو بعد از وعده‌های غذایی اصلی میل کنید و یا 2 قطره از روغن گیاهی یا افشوره خوراکی این گیاه رو در 1 قاشق چایخوری روغن زیتون یا عسل چکانده و مصرف کنید. گیاه بعدی بارهنگه. بارهنگ به طور خوراکی میتونه برای سلامتی معده و دستگاه گوارش مفید و مناسب باشه. از خواص بارهنگ برای معده به مواردی مانند درد معده، درمان زخم معده، پیشگیری از عفونت معده و درمان عفونت اشاره کرد. بارهنگ با داشتن این خاصیت میتونه برای درمان زخم معده هم مفید باشه. برای بهره مندی از این خاصیت بارهنگ، برگ خشک شده اون رو با عسل ترکیب کنید و با معده خالی مصرف کنید. گیاه بعدی رازیانه است. برای تهیه چای رازیانه از دانه‌های اون به همراه کمی شیرین بیان استفاده کنید. رازیانه در طب سنتی برای درمان اختلالات گوارشی، دردهای شکمی، التهاب و گاز معده و یبوست استفاده میشه. همینطور در آزمایش‌هایی که روی موش‌ها قرار گرفته، ترکیب رازیانه با عصاره زعفران زخم معده اونها رو درمان کرد. همونطور که قبلا گفته شد، یکی از دلایل نفخ شکم زخم معده است. چای رازیانه باعث ملین شدن معده شده و در نتیجه یبوست رو درمان میکنه. اگر مبتلایان به یبوست 1 فنجان چای رازیانه در روز بنوشند، به طور حتم درمان میشند. گیاه بعدی دمنوش شیرین بیانه. ریشه شیرین بیان قرنها در علم پزشکی مورد استفاده قرار گرفته و یکی از مهمترین گیاهان در تسکین بیماری هاست. این گیاه حاوی اسید گلیسیریزیک که نه تنها برای سیستم ایمنی مفیده، بلکه میتونه با خواص ضد التهابی خودش یک دمنوش مناسب برای دلدرد باشه و به رفع مشکلات معده مانند زخم معده، سوء هاضمه و سوزش سر دل نیز کمک بکنه. دمنوش شیرین بیان علاوه بر تسکین دلدرد میتونه در طولانی مدت به سلامت دستگاه گوارش هم کمک بکنه. محققان در دانشگاه بنگلود هند اعلام کردند که مصرف 75 میلی گرم عصاره شیرین بیان در روز به طور قابل توجهی اطلاع به سوء هاضمه رو کاهش میده.
گیاه بعدی دمنوش زنجبیل و هل می باشه. ریشه زنجبیل هزاران ساله که در آسیا و هند به صورت دارویی مورد استفاده قرار میگیره. یکی از مهمترین خواص زنجبیل اینه که میتونه به بهبود ناراحتی و ورم معده، سوزش معده، سوء هاضمه، بیماری‌های گوارشی و حالت تهوع کمک بکنه. دمنوش زنجبیل به همراه کمی هل یک نوشیدنی آرام بخش و تسکین دهنده درده. از این دمنوش همچنین برای بهبود اسپازم‌های دردناک شکمی در دوران سندروم قاعدگی نیز استفاده میشه. اگه میخواهید دمنوش مؤثر زنجبیل و هل رو امتحان کنید، میتونید چای زنجبیل آماده کنید و 1 یا 2 دانه هل رو به طور جداگانه به لیوان دمنوش اضافه کنید. برای آماده کردن دمنوش در خانه کافیه زنجبیل رو پوست کنده و اون رو حدود 10 دقیقه در آب بجوشونید و خیس کنید. سپس عصاره به دست اومده رو صاف کنید، دانه هل رو شکاف دهید و به دمنوش اضافه کنید. با این دمنوش میتونید تسکین سریع دل درد رو تجربه کنید. دمنوش بعدی تخم کتانه. تخم کتان یکی از دانه‌های گیاهی با فواید بسیاره که از اون برای تولید روغن نیز استفاده میشه. این گیاه رو به دلیل خواص سرشارش به عنوان یک غذای کامل و مجموعی از بهترین مواد معدنی معرفی میکنند. در سالهای اخیر اثرات تخم کتان بر بهبود ناراحتی‌های شدید معده و دستگاه گوارش نیز آشکار شده. بنابراین اگه برای دل درد به دنبال یک دمنوش تسکین دهنده هستید، دمنوش تخم کتان را از دست ندهید. این دمنوش برای درمان فوری نفخ و ورم شکم بسیار مفیده. همچنین در صورتی که دمنوش کتان رو حدود 30 دقیقه قبل از غذا بنوشید، اسید معده کنترل شده خواهید داشت. نوشیدن این دمنوش قبل از غذا باعث کنترل اشتها و جلوگیری از پرخوری میشه. مواد بعدی سرکه سیب برای درمان شکم درده. یک نوشیدنی با سرکه سیب درست کنید و وقتی که شکمتون درد میگیره آخرین راه انتخابی شما خواهد بود، زیرا سرکه سیب میتونه در واقع احساس بهتری در شما ایجاد بکنه. برای اثبات این موضوع 2 دلیل وجود داره. اول اینکه سرکه سیب باکتری رو میکشه و عفونت باکتریایی معده رو میتونه پاک بکنه. دوم، اسید معده رو متعادل میکنه که به مشکلات اسید معده کمک شایانی میکنه. توجه کنید که هرگز سرکه سیب را خالی ننوشید، چون خیلی سنگین و میتونه به دندونهای شما صدمه بزنه. در عوض با چیزهای دیگه مثل آب گرم یا آب میوه مخلوط کنید. اگه نتوانستید آن رو بخورید، کمی عسل به آن اضافه کنید. دوستان، از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو با دوستان خودتون هم به اشتراک بگذارید، اون رو لایک کنید و همینطور از دیگر ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید و فراموش نکنید که زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.